کلش آف کلنز بازی که هر چقدر تلاش کنید نمیتونید اون رو هک بکنید. خب شاید هم بتونید. توی این ویدیو قراره درباره افرادی صحبت کنیم که تونستن کلش آف کلنز رو با موفقیت هک بکنن. کلش آف کلنز یه بازی فوق العاده سخت برای هک شدن محسوب میشه، ولی این به این معنی نیست که غیر ممکنه. بنابراین توی این ویدیو اتفاقاتی رو بررسی میکنیم که هرگز نباید اتفاق میافتادن. برای شروع به نظرتون میتونیم با هزاران جاینت اتک بزنیم؟ همونطور که گفتیم کلش آف کلنز در بیشتر موارد غیر قابل هک شدنه. منظورم اینه که شما نمیتونید کدهای بازی رو تغییر بدید، چون سرورهای شخص ثالثی وجود دارن که به صورت زنده روی حسابها نظارت دارن و واسه همینه که میگم هک کردن کلش آف کلنز یه کار غیر ممکنه. ولی توی آگوست 2015 یه کاربر به اسم عبید خان پیدا میشه و به نظر میرسه تونسته سرور اصلی کلش آف کلنز رو هک بکنه و کارهایی رو انجام بده که بقیه هرگز نمیتونستن انجام بدن. توی زمانی که این اتفاق افتاد، مردم شروع به گزارش کردن که توسط اکانتی با هزاران جاینت مورد حمله قرار گرفتن و جالبه که منم تا قبل از ضبط این ویدیو نمیدونستم که شخصی واقعا تونسته بازی رو هک بکنه، ولی مطمئنم که براش خیلی لذت بخش بوده. ولی در نهایت سوپرسل از این موضوع مطلع شد و بازیکن رو برای همیشه تحریم کرد و بعد از یک تعمیر 20 دقیقه‌ای بعد از اون دیگه تا به امروز هیچ صحبتی در موردش نشده و هیچ کسی هم نتونست بفهمه اون چطوری این کارو انجام داده. مورد دوم توی نوامبر 2015 کشف شد. یه اکانت عجیب و غریب که کاملا واضح بود یه اکانت عادی نیست، به اسم آرل. به نظر میرسه چند تا ایراد توی بیس اون وجود داره و چیزی که توی اولین نگاه مشخصه موانع اونه. درسته اون موانعی داشت که فقط توی نقشه گوبلینا وجود داره، ولی اون چطوری این موانع رو توی بیس اصلی آورده بود؟ شاید شما فکر کنید که این موانع توی زمان قدیم ثبت شدن، ولی اینطور نیست. اون مجسمه شاخدار و اون سنگ نوک‌تیز تنها توی مپ گوبلینا ظاهر میشه و جالبه که وقتی روی اون ضربه میزدید به وضوح نقشه گوبلینا رو نوشته بود. ولی کمی بیشتر دقت کنید، غیر از این موانع یه ایراد بزرگتر هم داره. درسته توی این بیس هیچ کلن کستلی وجود نداره. خنده داره نه؟ چون خودش اون رهبر کلنیه که توش حضور داره. ولی چطور ممکنه کلن کستل نداشته باشی و عضو کلن هم باشی؟ البته که منم میدونم قبلا زمانی که فروش ساختمون ها ممکن بوده امکان داره کلن کستلشو فروخته باشه، ولی نکته‌ای که وجود داره اون باید به طور خودکار از کلن اخراج میشد، ولی هنوز توی اون حضور داره. از عجایب دیگه این اکانت بخوام براتون بگم، هیچ کلبه سازنده، کمپ یا پادگانی هم وجود نداره. تعداد دیوارهایی هم که اینجا داره خیلی بیشتر از اون چیزی که باید داشته باشه و ساختمون‌های دفاعیش هم از لول اون چیزی که باید باشه بیشتره. چند روز بعد وقتی سوپرسل از این موضوع مطلع شد، یه اتفاق عجیبی افتاد. همه موانعش حذف شده بودن و ساختمون‌های دفاعیش هم به لول اصلی برگشته بودن. مشخص نیست که اینجا چه اتفاقی افتاده و اطلاعات بیشتری هم در دسترس نیست. مورد سوم خطای سروره. این باگ همیشه وجود داشته و بازیکن‌ها هنوز هم گاهی خطای سرور رو دریافت می‌کنن. حالا خطای سرور چه ارتباطی با هک شدن بازی داره؟ همونطور که می‌دونید خطای سرور به دلایل مختلفی مثل قطعی اینترنت، ضعیف بودن وای فای یا دلایل دیگه ممکنه رخ بده، ولی توی این موردی که میخوام بهش اشاره کنم کاملا فرق داره. اواخر سال 2014 بود یا اوایل سال 2015 که افرادی که توی جدول امتیازات بودن توی بعضی از اتک ها خطای سرور دریافت میکردن. اولش فکر میکردن که فقط یک باگ معمولیه، ولی باعث میشد که کاپ های زیادی رو از دست بدن. به این صورت بود که به محض پیاده کردن اولین نیرو خطای سرور دریافت میکردن. این اتفاق بارها و بارها تکرار شد تا بالاخره متوجه شدن این مشکل فقط موقع اتک زدن به افراد خاصی اتفاق میفته و از اونجایی که تابلوی امتیازات در اون زمان بسیار متفاوت بود، احتمال زیادی داشت که شما به یک نفر چند بار اتک بزنید. یک سری از افراد تونسته بودن به نحوی بازی رو فریب بدن و از اون برای به دست آوردن کاپ استفاده کنن و در نهایت سوپرسل وارد عمل میشه و این مشکل رو هم در کمتر از یک روز حلش میکنه و این داستان بزرگترین هک تابلوی امتیازات توی تمام دوران‌ها بوده. مورد چهارم ساختمون‌های چندتایی بودن. اگه یادتون بیاد قبلا زیاد با این موارد روبرو میشدیم که ساختمون‌ها به طور اتفاقی روی همدیگه قرار میگرفتن و با یک جابجایی برطرف میشدن، ولی توی این مورد هم باز متفاوت بود. توی نوامبر 2020 یوتیوبری با یک مورد خیلی خاص مواجه میشه. توی نگاه اول همه چی عادی به نظر میرسه، ولی هنگامی که کوری تصمیم میگیره که به تانهال حمله کنه، از توی کلبه سازنده تسلا بیرون میاد. اینفرنو هم توی اون وجود داره. اگه دقت کنید 6 تا ساختمون در همدیگه تنیده شدن. اون در نهایت موفق شد که همه اونها رو از بین ببره، ولی نکته‌ای که اینجا جالب بود اسم اون شخص بود که نوشته هکر برگشته و مدتی بعد اکانت اون حذف شد و همونطور که میدونید سوپرسل به دلیل وجود باگ در بازی اکانت کسی رو حذف نمیکنه. حتی اگه قوانین بازی رو زیر پا بذارید شما رو بن میکنه و از شما میخواد اسمتون رو تغییر بدید، ولی هیچ وقت اکانت شما رو حذف نمیکنه. پس معلوم میشه که اینجا اتفاق بزرگتری رخ داده بود. و مورد آخری که میخوام براتون بگم در مورد هک شدن بازی نیست، در مورد هک شدن خود سوپرسله. درسته توی فوریه 2014 یک هکر موفق
موفق شده بود صفحات فیسبوک و پنل‌های مدیریت سوپرسل رو هک بکنه و به اطلاعات خصوصی اون دسترسی داشته باشه. هکر گفته بود که این هک رو برای درس دادن به سوپرسل انجام داده. ظاهراً هکر نقطه ضعفی پیدا کرده بود و سعی کرده بود به سوپرسل در مورد امنیتش هشدار بده، ولی بعد از اینکه جوابی از سوپرسل و کارکنانش دریافت نکرده بود به کار خودش ادامه داد و اطلاعات جالبی تونسته بود به دست بیاره. اون تونسته بود به رسانه‌های اجتماعی، تماس‌های شخصی و همچنین اعداد درآمدی اونها دسترسی پیدا کنه. توی 7 فوریه 2014 سوپرسل روزانه بیش از 29 میلیون کاربر فعال و درآمد باور نکردنی 5 میلیون دلار در روز رو برای کلش آف کلنز داشته. هکر توضیح نداده بود که چطور تونسته اونا رو هک کنه، اما بعد از گذشت چند روز از این حادثه سوپرسل توی رسانه‌های اجتماعی اعلام کرد که اونا واقعاً هک شده بودن. چیزهای شبیه این بارها و بارها در طول سالها اتفاق افتاده، ولی نه برای انجمن‌های کلش آف کلنز بلکه برای خود سوپرسل. اینم از 5 موردی که نشون میده کلش آف کلنز هم هک شده، ولی خوشبختانه کلش آف کلنز به ندرت هک میشه. مثل همیشه خیلی دوستتون دارم و تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدار.